سلام، من سیاوشم و اینجام کانال سیر تا پیاز. امروز اومدیم به شهر زیبای کاشان و قرار است خانه تاریخی عباسیان دیدن کنیم. همراه ما باشید. این بنا در سال 1202 هجری شمسی به مدت 20 سال توسط مرحوم سید ابراهیم تاجر کاشانی ساخته شد. یعنی 20 سال طول کشید اینو بسازه. وسط زمین این خانه حدود 5000 متر مربع. یه تیکه شده چی افتادن؟ پیرنی ها بود نایی. چرا دیگه فکر کن یه املت بزنی نهارم وسط تابستون آب بود.
اینجا اتاقهای تابستان است، خنک‌تره. هرچی میای پایین با کمک بادگیرا و اینکه هوای گرم میره بالا خنک‌تر میشه. اتاق نیایش اینجا ببین چی پیدا کردم. این از این نماد پماد رمال پمالی ها و انتظار سره خوب نشه. اتاق نیایش به اسم اون جادو ننه آشوب. آره ننه آشوب هم میتونه باشه، خودش آشوب بوده. مرسی که همراه ما بودید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا بعد.